خب ببین من هنوزم نتونستم اینجا از لحاظ مثلا کاغذ دیواری اینجوری دیزاین کنم دیگه. انقدر پیله میکنید با آدم دیگه، فقط شروع کردیم. ببین یه نکته کوچولوی دیگه هم بگم، همین چند تا نکته کافیه. کاپشنی رو ببین وقتی من اینو میدوزم خب پشت و شیشه است دیگه، چجوری باید اتوش بکنی؟ ببین اگر اتو رو بذاری رو حرارت خیلی سریع با یه بخار کوچولو این پشم شیشه آب میشه. بذار من دوربین بیارم جلو بهتون نشون بدم اینو. بیا دوربین جلوتر، بیشتر، خیلی زیاد. بذار بیا پایین. الان اوکیه. خب ببین اگه اتوتون روی حرارت بالا باشه این پشم شیشه خب یه ضخامتی داره دیگه، خب میسوزه، از بین میره این ها. بعد ببین پارچه کاپشنی فکر نکنید مثل پارچه و کتون و پلاستیک اتو میخوره، نه، یه بخار سطحی میخوره و میتونید راحت با مثلا اتوی سرد یا با دست یه حالی بهش بدید خنک شه. ببین الان اینو نگاه، در همین حد، یعنی بیشتر از این اگه بهش فشار بیارید این ضخامت، ببین این کاپشن گرماش و خاص بودنش برای این ضخامته. اگه اتو زیاد باشه این میسوز کامل از بین میره. اگر روی به قول معروف اصرار بورزید روی فشار دادنش با مثلا اتو نمیدونم فلان اینا، این ضخامتش کم میشه، بعد از اون حالت پفی و خوشگلی کاپشنت کم میشه و نه به ما ربطی نداره. بره هی اتو